در این گیتی ثابت شده که استقلالیت داشتن و صاحب دولت بودن ارزشترین نعمت است که برای هر ملت یا برای هر فرد توسط برجسته ترین شخص های ملت با یک دولت با یک خلق صاحب می گردد، نصیب می شود و پهلوی دیگر تحکیم دادن استقلالیت دولتداری و وطنداری تربیه خودشناسی و خودآگاهی است که با این وسیله این روند نیک سالها در دولتداری تقویت می یابد و ادامه خواهد کرد. پس منظر این خلق این کشور مردمش شرفمندانه و باثبات زندگی خواهند کرد. درود به شما بیننده زکی تلویزیون سینما، این برنامه درخش استقلال است، مهمان کاشانه های شما. امروز دعوت نمودیم یک تن از دانشمندان جوان سهیلی قادری، کارمندی و کلادار اویب حقوق انسان. خیلی خوش آمدید به برنامه ما و طوری که شما آگاه هستید مردم شریف تاجیکستانی محبوب می دانند در نظام دولتداری ملی، استقلالیت دولتی، خودشناسی و وحدت ملی امثال این ارزش های ارزشمند هستند که این روند را تقویت می بخشند و بیش از پیش گسترش می دهند و این عامل تقویت دادن خودشناسی و خودآگاهی ملی استقلال دولتی را تحکیم می دهد و جامعه را به این وسیله برای سعادتمندی هدایت می نماید و اندیشه شما در این راجه مسئله اولی که در زمینه شناخت وی به وجود آمد این صاحب استقلال، صاحب اختیار، مستقل بودنی وی نباشد. البته از این لحاظ وقتی که انسان ها این مسئله را درک کردند، مسئله دومی که هم از لحاظ منطقی و هم از لحاظ فلسفی به میان آمد این بی خطری آنها است. خود همین استقلال، هویت ملی، اینها در آن زمینه شکل میگیرند که اگر کشور یک خطری را برای خودش احساس کند یا یک ملت برای خودش خطری را احساس کند، این خطر آنها را وادار میسازد که متحد باشند، متحد شوند. مسئله های معین ملت، ملتگری، ملت شدن، مسئله های معین فرهنگی، تمدنی، مثل زبان، شکل های معین روش را برای خود مثال میگریم انتخاب نمایند و یک دولتی ملی سازند. اما این مسئله در طول تاریخ همیشه یکسان نبوده است، زیرا زمینه های رشدی سیاسی و اقتصادی و اجتماعی جامعه ها نشان میدهد که در مرحله های معین تاریخ کشورهای علاهیده بالای هویت ملی تجاوز کردند و خلقیت های علاهیده بودند که در این زمینه نیست و نابود شدند. یعنی اگر از تاریخ ما نگاه میکنیم خلقیت های زیادی هستند که دولت دار بودند، ملت های زیادی بودند که صاحب تمدن بودند، در رشد جامعه جهانی نقش داشتند، بسیار ارزش های معینی ملی را در خود نشان میدادند، اما متاسفانه با نظرداشت به هویتی، با نظرداشت مثال میگیریم یک جا نشدن، متحد نشدن، پراکنده شدن و اخیراً از صفحه تاریخ دور ماندن. و همین مسئله ها باعث شد که متفکران، سیاستمداران و بزرگان ملت اطراف مسائل استقلالیت، مسائل تحکیم هویت ملی، شعور سیاسی، زیرکی سیاسی، عقیده های معین را برای دولت مردان پیشنهاد کردند، کتاب ها نویستند و پیشنهاد کردند که در همین زمینه باید که جامعه ها همین انسان ها را بینابد گیرند. در تاریخ ملت سازی ما، در تاریخ دولتداری ما نیز چنین بوده است. وقتی که سخن درباره شاعران دربار می رود، شما ببینید که اکثر شاعران دربار برای شاهان وقت یک نمود راهنما می نوشتند. بله. که جنبه های معین ملی را دربار می گرفت. هم نظام الملک، هم فردوسی، هم محمد غزالی، اینها در مرحله های معین تاریخی برای دولت ساختن به شاهان یک نمود راهنما نوشتند که از روی آن باید که دولت ها اداره کرده میشدند. و اخیراً وقتی که ما به یک زمان متمدن قدم نهادیم، اخیراً وقتی که بشریت دهشت جنگ دوم جهان رو دید، مسئله های معین دولتداری شکل دیگر گرفت. یکی از پهلوهای مهم دولتداری این تهیه سندهای مهم دولتی می باشد. یعنی دولت
باید که دورو یک برنامه های معین دولتی یا سند های معیاری حقوقی است که در همین زمینه باید قبول کرده شوند. و خود همین دهشتی که بشریت در جنگ دوم جهان میبیند به همین زمینه گذاشت و دولت هایی که پس از جنگ دوم جهان به میان آمدند علاوه از دولت های قبلی از تمام لحاظ فرق کننده بودند. آره، سرحدها مستحکم شدند، حرکت های ملی آزادی خواهی به انجام رسیدند، مستملکه ها برهم داده شدند، کشورهای علاهیده روی کار آمدند، سازمان ملل متحد تأسیس داده شد، کشورها عضو سازمان ملل متحد شدند، علاوه بر این سازمان های دیگری بین المللی، سازمان های منطقوی، بین دولتی به میان آمدند، کشورها از روی شناخت، فرهنگ، از روی ملت، از روی ماننده های زیاد برای خود سازمان های علاهیده تأسیس دادند، مثلا از روی ماننده های دینی، مذهبی، از روی ماننده های سیاسی، از روی ماننده های اقتصادی، ملی، فرهنگی، همین ها در مجموع نشان داد که کشورها در این جامعه نمیتونند که به علاهیدگی دولت دار باشند. یعنی مسئله دیگر مسئله شناخت به وجود آمد، باید که استقلالیت این نوع دولت را در سطح جامعه بین المللی شناسند. برای جمهوری تاجیکستان که پس از پاشخوری اتحاد شوروی به همین زمینه قدم نهاد، این مسئله بسیار مسئله حیات مماد به حساب میرفت و همگان آگاه هستند که این مرحله برای ما بسیار با دشواری به دست آمده است. ما یک صحیفه بسیار هم بودهیش و هم ننگین تاریخی کسب استقلالیت داریم که متاسفانه با اختصارات زیادی مادی و معنوی و انسانی رابطه دارد که در زمانی من بعدی استقلالیت باید برای ما درسی مهم عبرت باشد. و وقتی که پیشوای معزه ملت تاکید به تاکید وید به همین گذشته ننگین هم در سخنرانی هاشون و هم در پیام قبلی ابراز نظر نمودند، این دلالت از آن میدهد که صحیفه تاریخ یک ملت تنها صحیفه خوب نیست، صحیفه بد هم هستند. اگر از صحیفه خوب ما افتخار کنیم، اگر از صحیفه خوب تاریخ ما مثال میگیریم شادی کنیم که این گذشته ما است، ما باید که صحیفه های ننگین، صحیفه های بد تاریخ خود را برای عبرت مثلا میگیریم همیشه آموزیم، برای گذشتگان، برای آیندگان، برای امروزیان. این بسیار جنبه مهم دارد و باید که این چیزها همیشه پیوسته برای تمام نسل ها آموزانده شود که در مرحله های معین تاریخ ما چی برد و چی باخت ها داشتیم. و اصالتا هم سخن وقتی که درباره تاجیکستان می رود، تاجیکستان بسیار کشور بیش احساس است. ما تمام امکانات ها را برای رشد داریم، همش امکانات های مادی، هم معنوی، هم انسانی، هم ذهنی در تاجیکستان هستند. فقط یک جنبه را باید بینابد گرفت که ما در مرحله های معین تاریخ از دست قدرت هایی که بازی های پس پردگی میبرند بسیار زیان دیده هستیم و این خاص تمام کشورهای خرد است. کشورهای خرد همیشه در ماورای همین گونه حالت ها میمونند و باید که با این مثال میگیم روند همیشه مبارزه برند. یعنی مبارزه برای حسی است در هم در نظام مناسبت های بین المللی، هم در نظام مناسبت های همسایه‌داری، هم در نظام اون که ما یک کشوری مثلا میگیم بوفری هستیم، با نظر داشتیم که یکی از همسایه ما تاریخ زیاد از نیم عصر می شود که در یک ماوروی جنگی قرار دارد، کشورهای علایده میوند، گروه های علایده میوند، تهدید های معین هستند، هم از لحاظ گریز شوی، هم از لحاظ مواد مخدر، هم از لحاظ تهدید بین المللی با حرکت های تروریستی و اکستریمیستی، این ما رو وادار میکرد که ما باید که به تمام هوش و به تمام عقل و به تمام توانایی تمام جنبه های حیات جامعه رو زیر دست گیریم و همیشه هوشیاری و زیرکی رو از دست ندهیم و باید که و شاید که مثال میگیریم همین کوشش های ما بر عبس نمیرود و ما اطمینان داریم که در متحدی این ملت میتواند که هزار ساله های دیگر دولت داشته باشد. بله، خیلی درست یاد راست شدید، قید کردید و در گیروداری روند امروزی که بسیار پرپیچ و تاب است و پرتحول است و این روند با عنوان گلوبالیزاسیا تمام جامعه جهان رو فرا گرفته است. اگر روند گلوبالیزاسیا برای بعضی از کشورهایی که شما بالاتر اشاره کردید صاحب قدرت هستند، فرهنگی والا دارند، از لحاظ جغرافی و اقتصادی خیلی توانا و وسیع هستند، برای این گونه کشورها این روند آموزش تجربه پیشرفته جهانی عامل رشد و تقویت بخشیدن
соҳаҳои гуногуни давлатдорӣ бошад, барои баъзе кишварҳо ин раванди яъс ва ноумедӣ аст. Баъзе фарҳангҳо дар зери таъсири фарҳангҳои бузург мемонанд. Баъзе арзишҳои гурӯҳе аз давлатҳо аз байн меравад ва дар ин раванд тоҷикистон низ ба сифати як кишвари узви комил ҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ, ки дар созмонҳои бонуфузи олам соҳиби як овоз аст, соҳиби мақоми вижа аст ва дар ҳалли проблемаҳои масоили гуногуни байналмилалӣ пешоҳанг аст, ташаббускор аст ва мақоми шоиста дорад. Дар ин раванди бисёр тезу тунду шадид ва ё пурталотуми раванди глобализатсия, беш аз ҳар вақти дигар таҳкими худшиносӣ, тақвият додани худогоҳии миллӣ ва ё як раванде, ки имрӯз соири кишварҳои миёнаро, хоҳари миёнаро фаро гирифтааст. Ба ишораи шумо, мо дар марз ҳамсоя кишваре ҳастем, ки солҳост, ним аср зиёд аст, ки дар ин кишвар ҳамин гуна падидаҳои номатлуб ба гунаҳои дигар, ба ҷомаҳои дигар ҳамеша дар хуруҷ аст. Пеш аз ҳар вақти дигар, манзури ман бобати таҳким бахшидани худогоҳии миллӣ, эҳсоси ворисиятро дар завири ҳар фарди ҷомеа, ба хусус насли бештари ҷомеа, ки ҷавонон ҳастанд, фарогири ҷомеаи мо ҳастанд, тақвият додани эҳсоси ворисият аз ҳар ваҷаби ин сарзамин, якпорчагии сарзамин, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, ҳимояи худшиносию худогоҳии миллӣ, пешгирии вурудшавии падидаҳои номатлуб ва фарҳанги бегона, ки дар ин раванд зиёд метавон рӯбарӯ шуд, вохӯрд ва мушоҳида кард. Аз кадом нукта бояд истифода кард, ки ҷомеаи мо ба хотири ворид нагардидани ҳар гуна падидаҳои номатлуб дар ин раванд ба идеологияи миллӣ ва дар пасманзари ин ба хотири таҳкими истиқлоли давлатию сартосарии ваҳдати миллию сартосарии ҳам истиқлоли миллӣ, истиқлоли сиёсӣ ва истиқлоли давлатӣ дар кишвар, аз кадом нуктаҳои бисёр арзишманду нуктаҳои бисёр хирадмандона истифода кард, то ин арзишҳо дар ниҳоди ҷомеаи мо тақвият ёбанд ва ин раванди бисёр босубот истиқлоли миллӣ таҳкими беш аз пеш пайдо кунад. ба хотири саодати фардои ин миллат, ки ҷовидонӣ бошад. Бисёр дуруст қайд кардед. Вақте ки сухан дар бораи мавҷудият дар ҷаҳони имрӯз меравад, як бисёр мавҷудияти хос аст. Албатта. Зеро ҷаҳони имрӯза дар як марҳилаи бисёр ҳассос қарор дорад. ҳарчанд сухан дар бораи ҳуқуқдорӣ меравад, ҳуқуқдорӣ баробар аст, ҳуқуқ як хила дода мешавад, аммо имкониятҳо баробар нест. ва дар низоми давлатдорӣ ҳам низоми қудрат аст. панҷ омили муҳими қудрат аст. мисол яке аз инҳо ҳудуд аст, калонтарин ҳудуд. омили дуюм ин миллат аст ё аҳолӣ, бузургтарин шумори аҳолӣ. омили сеюми иқтисод аст, пул, боигариҳои ин давлат аст. омили сеюм, омили чорум мебахшед, ин артиш аст, артиши пурқудрат. ва омили панҷум, ин яроқи ядроӣ аст. یعنی کشورهای قدرتمند رو از روی این پنج عامل میشناسن. متاسفانه تاجیکستان از این عامل ها یگان تاثیر ندارد. اما ما نوبسته از این بزرگ هستیم. البته. با گذشته غنی فرهنگی و تمدنی خودمون. درست است. با نقشی که امروز ما در شکل گیری مفکوره های معین در جامعه بشری داریم. در مسئله های کلا مهم جامعه. تنها مسئله آب رو اگر میگیریم. علاوه به این در انزوای مثال میگیریم باز یک منطقه بسیار بحرانی قرار گرفتن و در اینجا رشد کردن هم بسیار یک دلیل مردانگی هم هست. البته نه هر یک کشور در چنین حالت میتواند که به این شکل رشد کند. بله. نه چند سرعت معین. بله. بله. نه هر یک کشور میتواند که برنامه های اساسی خود را در دوران جنگی تهیه و قبول کند که آنها زیاد از آنها 30 سال شده از کار میکنند. به شکست کار میکنند. کانستیتوسی ما. بله. سمتی سیاستی ما. سمت های معین اقتصادیاتی ما. که هنوز در دوران جنگی به میان آمده بودند. پس از اجلاس 16 شورای عالی. بله. یعنی ببینید
اینها در همان مرحله ما همین زمینه ها را با داشتنی یک میراث غنی فرهنگی به میان ماندیم و دوربینی پیشوای معظم ملت بود که به گزند امروز این صنعت ها این راهی رشد ما را تا این حد آورده رساند. و ببینید وقتی که تنها در همین سال دو مرتبه پیشوای معظم ملت پیام ایراد کردند، یکی در آغاز سال دیگری در انجام سال، و در همین پیام قبلی ابراز داشتند که ما یک مرحله بسیار مهم رشد خود را به انجام رساندیم و به مرحله دیگری رشد قدم نهادیم. ببینید نه هر کس اینو گفته میتوند، نه هر کس میتواند که فعالیت خود را جنبست کند. بسیار لیدران بزرگ سیاسی هستند که در انزوا قرار میگیرند، نمیدونند که سیاستشون از کجا آغاز میشود، در کجا انجام مییابد، ناکامی های سیاسی میشوند، انقلاب های معین صورت میگیرد. اما ببینید اما در ما برنامه به برنامه، سال به سال، استراتژی به استراتژی ما این رو روش میدهیم. بله. اما مسئله اون که تا کدام حد فرهنگ بیگانه و مخصوصا عادت هایی برای ملت ما بیگانه برای رشد فرهنگی ما تاثیر میرسونند، این جنبه دیگری کار است. ببینید در آغاز سال های 92 وقتی که ما استقلال به دست آوردیم، حرف همه دایر به جهانی شوی بود. همه میگفتند که تستر جهانی شوی شد، ما تستر به جامعه جهانی شامل شویم. اما امروز تجربه نشان میدهد که نه همه در فکر جهانی شوی است. بله. بسیار کشورها کوشش میکنند که اصالت ملی خود را نگاه دارند. حتی کشورهای ابرقدرت، کشورهایی که خود همین غایه جهانی شوی را پیشنهاد کرده بودند، امروز سیاستشان با اون گونه نیست. بیش از همه کوشش میکنند که اقتصاد ملی خودشان را رشد دهند، سرحدهای خودشان را حفظ کنند، فرهنگ خودشان را هم حفظ کنند، هم بالای دیگران تبلیغ کنند. البته این چیزها وادار کرد انسانیت را که باید که ما دیگر فریفته همین گونه برنامه ها نباشیم. درست است ما جزء جامعه جهانی هستیم، ما عهده‌داری‌های بین‌المللی داریم، اون را رعایت میکنیم، ما به بشریت احترام قائل هستیم، هم در داخل تاجیکستان هم بیرون از آن. اما با عنصرهایی که برای امنیت ما، برای استقلالیت ما، برای فرهنگ ما تهدید میکنند، این وظیفه ما است که ما با آن چیکار کنیم؟ برخورد بسیار سخت و درشت کنیم، زیرا آن اصالت ما را از بین میبرد. کی میخواهد که یک فرهنگ بیگانه را قبول کند؟ کی میخواهد که در سرحدش جنگ باشد و گروه های تروریستی مشق کنند؟ کی میخواهد که جوانان وای از راه بیراه باشند؟ ببینید هیچ کس ایران نمیخواهد. ما تمام آن کارهایی که دولت منع میکند، دولت نظارت میکند، در اساس معیارهای قانون میکند. قانونگذاری از یک بار کنسر گفته خونه. بله. در ماده کنسر مشخصا هم خیلی گفته میشود که دولت در عنصرهای معین با نظر داشتی مثال نگاه داشتنی ساختاری کنسیونی، با نظر داشتی تأمین اخلاق جمعیت، با نظر داشتی سلامتی مردم، بعضی حقوق مردم را محدود میکند. این درست است. بله. و این کار را باید کند. در حالتهای معین وقتی که شما میبینید شبکه اینترنت یا شبکه های علاهیده اجتماعی محدود کرده میشوند، آن را ما تنها برای خرسندی نمیکنیم، آن را برای حفظ ارزش های ملی میکنیم. بله. آن را برای آن میکنیم که از تجربه گذشته کشورهای همسایه ما آموختیم، از تجربه موجوده کشورهای جهان آموختیم، کشورهای خلیج فارس، کشورهای آفریقایی، نیمجزیره عربی. اینها به ما نشان دادند که در حقیقت باید اطراف جهانی شوی یک کشور ملی در سمت آن که جوانان وای با کدام شیوه به همین تمدن وارد میشوند باید فکر کرد. اونها باید آماده باشند. وقتی که تاکید به تاکید پیشوای معظم ملت میگن که زبان آموزید، زبان آموختن به خاطر چی است؟ به خاطر آن که یک جوان باید نبض جامعه را درک کند، البته خواند، تحلیل کند. بزرگترین کتاب های دینی را وقتی که میآفرند، بزرگترین مثلا میگیریم پند حکمت ها را وقتی که میگویند، اما میگن که بالاتر از این عقل است، ترازو عقل است. آفرین. شما خوانید، شما بینید، اما با عقلتون درک کنید، با عقلتون به خاک گذارید، درست قضاوت کنید. برای همین است هیچ کس مجبوراً چیزی را بالای گردن یک نفر بار کردن نمیتواند. این چیزی است که باید از شعوری وای، از عقلی وای، از حسیات معین ملی وای بالا بگیرد. و در همین زمینه این کشور میتواند موفق باشد، این جوان هم در داخل
هم در خارج میتواند که موفق باشد و نامبردار ملت باشد و تاجیکستان را به شکل واحد نگاه دارد. بله، بزرگان ملت ما گفتند که برای قوه ملت را سنجیدن نه تنها جنبه اقتصاد مولوی را در خاطر داشت، بلکه جنبه معنویات را نیز در نظر باید گرفت. با این تمنا، با این اندیشه خیلی بالا و بلند مضمون، اینجا به انتهای برنامه درخش استقلال میرسیم و برای بینندگان تلویزیون سینما، برای بینندگان زکی برنامه درخش استقلال، با آرزوی شادمانی و فرح در تحکیم خودشناسی و تقویت استقلال ملی، اینجا برنامه درخش استقلال انجام می‌یابد. سرفراز و آسوده خاطر و کامگار باشید.